سلام به یه پارت آموزشی دیگه خیلی خوش اومدید. همونطور که تو ویدیو دیدین میخوام یه همچین صحنه جذاب و سینمایی رو توی بلندر انجام بدیم. برای دوستانی که اولین بار دارن این سبک ویدیو از کانال من رو میبینن و تا رو دنبال نکردن، ببینید به طور کلی هوش مصنوعی بلندر یه خورده ضعیفه. یعنی ما اگه بخوایم یه ترکینگ خیلی حرفه‌ای داشته باشیم، باید ببریم توی نرم افزار مخصوص خودش، مثلا مثل پی اف ترک یا حتی افتر افکت هم این کار رو برای ما خیلی بهتر میتونه انجام بده. اما خب باز این دلیل نمیشه که من آموزشش رو نذارم. برای اینکه ما یه ترکینگ خیلی خوب و دقیقی داشته باشیم، باید به چند تا نکته دقت کنید. ببینید، یکی این که شما وسیله‌ای که باش فیلمبرداری میکنید رو باید بشناسید. فوکال لنتش، مثلا اگه با گوشی میگیرید، باید فوکال لنتش رو بدونید. مثلا برای من 26 میلیمتر اگه بخوام با این بگیرم. اگه با دوربین عکاسی فیلمبرداری میگیرید، خب لنزش معلومه، مثلا لنز 50 میلیمتر داریم، 35 میلیمتر داریم. اینها باید مشخص بشه که توی نرم افزار وارد کنید. به فریم ریتش خیلی باید دقت کنید، این خیلی مهمه. مثلا شما 30 فریم ضبط میکنید اما توی نرم افزار تنظیم شده روی 25 فریم و این باعث میشه که مثلا من یه مدل سه‌بعدی توی صحنه دارم و روی اون نقطه دقیق فیکس نباشه و این حرکت داشته باشه با دوربینی که خود نرم افزار ساخته. و به رزولوشن فیلمتون که فول اچ دی 2K و 4K باید دقت کنید. و در آخر مهمترین نکته اینه که به مهارت و هنر شما توی موقع فیلمبرداری بستگی داره که شما باید یک فیلمبرداری نرمی داشته باشید، موشن بلور و حرکت‌های عجیب غریبی که یهو بپره تار بشه اینو نداشته باشه تا بتونیم توی نرم افزار بهترین ترک رو داشته باشیم. خب توضیح دادن یه کافیه، بریم سراغ نرم افزار. اما میرسیم سراغ اصل ماجرا. همونطور که گفتم شما باید مشخصات ویدیوتون رو بدونید. من میخوام این ویدیو رو وارد کنم و از اینجا پراپرتیز میرم مشخصاتش رو میبینم. فول اچ دی و فریم ریتش روی 30 فریمه. خب قبل از اینکه من ویدیوم رو وارد کنم، از این قسمت آوتپوت میام و فریم ریت رو مطابق با ویدیوم تعیین میکنم، روی 30 فریم میذارم، اینم که روی فول اچ دی. حالا برای ترکینگ کردن وارد تب موشن ترکینگ میشم. اگه از این قسمت براتون نمایان نیست، روی این به اضافه میذارید، قسمت VFX میاد و موشن ترکینگ رو اضافه میکنید. حالا روی اوپن میذارم و ویدیوم رو وارد نرم افزار میکنم. میام پایین و ویدیو رو پیدا میکنم و واردش میکنم. خب از این قسمت نوار تایملاین ما میتونیم مدت ثانیه ویدیوم رو ببینیم. به طور پیش‌فرض روی 250 فریم تعیین شده که ویدیوی من از 250 فریم بیشتره و این رو من میام ست فریمز رو میذارم که مطابق با ویدیوی من فریم ها افزایش پیدا کنم و 439 فریم رو برای من ست کرده. از این قسمت شما میتونید تنظیمات مربوط به ویدیوتون رو ببینید. ببین روی 1080 و 30 فریم هستش. همونطور که میبینید من توی ویدیوم همه نوع حرکت دارم. خب حرکت رو به جلو و چرخش به این شکل دارم. میرم روی فریم اول. از این قسمت موشن مدل این رو میذارم روی لوکیشن، روتیشن و اسکیل. و از این قسمت هم تیک نورمالایز میذارم. تیک نورمالایز برای زمانی هستش که ما توی صحنمون یه سری بالانس نوری داریم، کنتراستش سفیدی و سیاهیش تغییر میکنه. این میاد اگه مشکلی وجود داشته باشه رو بر ما حل میکنه موقع ترک کردن. و روی دیتیک فیچرز میذارم. توی همچین صحنه‌ای من به نقاط ترک بیشتری احتیاج دارم. برای اینکه نقاط ترک رو زیاد کنم روی دیتیک فیچرز میذارم. مارجین رو میتونم روی 32 بذارم. ترشولد رو میتونم روی این مقدار بذارم و دیستنس رو یا همون فاصله‌اش رو 64 بذارم که تعداد نقاط توی صحنه‌ام زیاد بشه. میام روی ترک فوروارد میذارم تا ترکینگ رو توی صحنه‌ام انجام بده. ببین اولش یه سری نقاط رو روی این زمین انجام داده، اما جلوتر که میره این نقاط برای من پرت میشه و فقط قسمت کوهستانی رو نگه میداره. خب اگه من توی پی اف ترک یا افتر افکت این کار انجام میدادم، این نقاط رو به خوبی میتونست انجام بده. اما میام روی فریم آخر و یه بارم از آخر به اول دیتیک فیچرز رو میزنم و از آخر به اول ترکینگ رو انجام میدم. خب من A رو میذارم که کلش انتخاب بشه. نقاط ترک پوینت هستن مثل این، حرکت داره و این ترک خوبی برای صحنه‌ام نیستش. من میخوام موقعی که دوربین ایجاد کنم اینها خطا هستش و همونطور که میبینید توی نوار تایملاین به این شکل نمودار دامنه بزرگ داره. میتونیم این رو ببینیم. اینها رو ما باید پاک کنیم. برای پاک کردنش من میام از تب سالو و قسمت کلین آب مجموع فریم رو وارد میکنم. مثلا 439 فریم دارم، همین مقدار رو وارد میکنم و ارور رو مثلا میذارم روی 0% و این رو روی دیلیت ترک و الان روی کلین ترک میزنم و همونطور که میبینید توی نوار تایملاین این خطاها رو برای من پاک میکنه. اما هنوز یه چند تا وجود داره. من این رو میام دستی از روی کیبورد
دیلیت رو میزنم و پاک میکنم. الان ترک تمیز رو بر من نگه داشته. من ای رو میزنم که فقط هم قسمت کوهستانی رو انتخاب کرده. خب من میام روی فریم اولم باید واسش دوربین تعیین کنم. فوکال لنت، اپتیکال و رادیان رو میزنم روی صاف کمر و موشن میزنم تا دوربین رو انجام بده. به این شکل بر من دوربین رو تشخیص میده و میام پایین. در آخر باید ست اپ ترکینگ سین رو بزنم و به این شکل بر من یه کیوب و پلن میاره که به طور فرضی بر من یه نقطه رو تعیین کرده، اما خب دقیق نیست. ما باید نقطه اصلی کف زمین رو بهش انجام بدیم. من میام مثلا این نقطه با این یکی یه چند بار باید این کار رو انجام بدیم. سه تا نقطه رو انتخاب میکنم برای انجام دادن فلور یا همون زمینش. روی گزینه فلور میزنم و به این شکل زمین رو برای من تشخیص میده. فاصله‌اش هم زیاده چون قسمت کوه رو برای من فقط تشخیص داده. میتونم این نقطه رو انتخاب کنم و ست اورجین رو بزنم میشه نقطه مرکزی. میتونم برای اینکه فاصله رو اوکی کنم روی دو تا نقطه بزنم و ست اسکیل رو بزنم. به این شکل من میتونم فاصله رو نزدیک کنم. مثلا کیوب روی این نقطه ناحیه قرار بگیره. به این شکل و برگردم روی تب خودم. از اینجا میام روی تنظیمات دوربین، بک‌گراند ایمیج، اوپاسیتیش رو میبرم بالا تا تصویر شفاف بشه. ببین توی نوار تایملاین جلو عقب که کنم اون کیوب با پلنه روی همون نقطه فیکسه و حرکتی نداره. الان ترکمون اوکیه. خب وقتی شما ترکینگ رو توی بلندر انجام میدید دو تا کالکشن برای ما به وجود میاره، بک‌گراند و فورگراند. بک‌گراند برای من حکم همون ماسک کردن توی فتوشاپ و افتر افکت داره. الان من این زمینی که اینجا قرار داره رو یه دونه پلن اینجا داریم که توی گوشه بک‌گراند یا همون ماسک کردن هست. دوربینم کجاست؟ دوربینم این قسمت. من این رو هولش میدم به سمت دوربین، میارمش پایین یه خورده به این ور. این رو بذارم روی لوکال و مطابق با زمینم این رو درست کنم. این رو هم که همون سر جای خودش. خب ببینید من الان وارد تب رندر میشم و از این قسمت این رو میذارم روی سایکل، این رو میذارم روی جی پی یو. میام پایین. وقتی شما ترکینگ رو انجام بدید و وارد تب رندر میشید ویدیوتون رو دیگه توی صحنه ندارید. برای رفع این مشکل من از قسمت فیلم میام تیک ترانسپرنت رو میذارم، ترانسپرنت گلاس رو هم میذارم و الان ویدیوم رو دارم. ماسک کردن چی بود؟ ببین الان اگه این کیوب رو بیارم پایین به این شکل روی این زمینی که من براش پلن رو تعیین کردم این قسمت رو دیگه میپوشونه، برای ما ماسک کرده. با این روش شما میتونید توی صحنه‌تون اگه شیئی چیزی دارید و آبجکت تریدیتون میخواد مثلا پشت اون صحنه قرار بگیره میتونید با ماسک کردن توی کالکشن بک‌گراند هر چیزی که اینجا بذارید به شرطی که از این قسمت هم بیاید ویزیبیلیتی و تیک شادو کچر روش هم بزنید. میتونید این کار رو انجام بدید. خب اما ما یه ماسک کردن داریم و من میخوام یه دونه سایه هم براش ایجاد کنم. من از همین شیفتی میگیرم و توی محور زد یه خورده میکشمش بالا که روش قرار بگیره و این رو میبرم توی کالکشن فورگراند و همونطوری که میبینید سایه ایجاد شده. حتما بچه‌ها این رو دقت کنید از قسمت آبجکت تیک شادو کچر رو بزنید. اگه شادو کچر رو نزنید این سایه روش اعمال نمیشه. خب اسم این رو هم میتونم بذارم شادو به این شکل. این رو هم که میتونم اسمش رو بذارم ماسک. پس اینطوری خیلی راحت میتونید توی صحنه‌تون این کار رو انجام بدین. اما این سایه‌ای که توی صحنم هستش مطابق با ویدیوم که هوا ابریه نمیخونه. قاعدتاً توی هوای ابری باید یه سایه خیلی نرم‌تر باشه. این سایه خیلی تیزه. من میام از قسمت ورد میرم بالا روی این قسمت کالر میزنم و از اینجا میتونم روی environment texture بزنم. به این رنگ در میاد و یه سری HDRI ها هستن که مطابق با صحنه‌تون میتونید اون رو دانلود کنید یا اینکه اگه توی صحنه‌تون بتونید عکس 360 درجه تهیه کنید میتونید نور محیط رو اون انعکاس و بازتابش رو روی آبجکتتون اعمال کنید. حالا من عکس 360 درجه نگرفتم میتونم مثلا از توی سایت از توی یه همچین سایتایی حالا HDRI هاون یه سری بازتاب محیطی مطابق با یعنی مشابه با محیط صحنم انتخاب کنم و دانلود کنم. من قبلا دانلود کردم و همین محیط هستش که هوای ابری هم داره مطابق با صحنم میتونم این رو بیارم و میبینید یه سایه خیلی نرمتری داره و بازتاب نوریش هم اوکیه. میتونید از قسمت شیدینگ هم برید و من این رو از قسمت آبجکت این رو به ورد تغییر میدم. از اینجا کنترل تی رو میزنم
میتونم مثلا بازتاب نور رو از قسمت لوکیشن روتیشن تغییرش بدم که توی چه نقطه قرار بگیره. خب من این کیوب رو حذف میکنم، باید مدل سه‌بعدی رو وارد کنم. بچه من یه نکته رو بگم، ببین این پلنی که بر من حکم ماسک کردن رو داره، من بهش کی فریم دادم. ببین یه جاهایی شما با دوربینتون فیکس نیستش و یه ذره بالا پایین میشه. این رو شما میتونید مثلا یه خورده برید جلوتر، این رو بهش کی فریم بدید و من آی رو میذارم و لوکیشن رو میذارم. ببین به این شکل من میتونم روی همون نقطه نگهش دارم و دیگه تکون نخوره، همون سر جای خودش باقی بمونه. ببین این قسمت رو یه خورده برم پایین، به این شکل دوباره لوکیشن کی فریم رو میدم که سر جای خودش باقی بمونه. من مدل سه‌بعدی رو وارد کنم. اگه هنوز توی کانال تلگرامم عضو نیستید حتما عضو بشید. من یه سری مدل‌های سه‌بعدی و فایل ها و چیزای مهم رو توی کانال میذارم که بتونید دانلود کنید و استفاده کنید. من از اینجا این رو وارد میکنم قسمت آبجکت و کلش رو اپند میکنم به این شکل و همینجا بهش کالکشن نداره دیگه، نه ام رو میذارم و توی یه کالکشن جدید اسمش رو میذارم مثلا حالا اسپیس شیپ، فرقی نمیکنه که مرتب توی کالکشن خودش قرار بگیره. میارمش یه خورده بالا. قبل از اینکه من بخوام انیمیشنی روش انجام بدم، این اجزای مختلف تشکیل شده دیگه. خب موتور داره، اینور گان داره و به این شکله که از قسمت آوتپوت هم میتونیم نامهاش رو ببینیم. خب من روی حالت متریال برم. ببین مثلا من میخوام این دو تا موتورها با هم دیگه همزمان حرکت کنه. خب باید چیکار کنم؟ ببین اول از همه من این دوتا گان رو انتخاب کنم و با بدنه پرنتش کنم که یکی بشه. کنترل پی رو از روی کیبورد میزنم و ست پرنت تو آبجکت رو میزنم. با این کار من تفنگا رو با بدنه اصلی یکی کردم. خب حالا میمونه این دوتا موتور. خب من اول روی این بزنم و شیفت اس کرسر تو سلکتور بزنم که تیردی کرسر بیاد اینجا، چون که میخوام شیفت ای رو بزنم و یه دونه امتی وارد کنم. ببین به صورت دلخواه میتونم کره بیارم، کیوب بیارم. من روی اسفیر میزنم و این رو وارد میکنم. آره روی همین بخش. روی این موتور سمت چپ فضاپیما از قسمت کنسترینت میام و روی کپی روتیشن میزنم، چون این روتیت داره دیگه، چرخش داره. تارگتش رو انتخاب میکنم و میذارم روی همین امتی که براش تعیین کردم به این شکل. حالا اگه من بیام این امتی رو بچرخونم، دقیقا مطابق با چرخشی که خود موتور داره برای من روتیت رو انجام میده. برای این یکی هم همینطور. ببین از قسمت کنسول روی کپی روتیشن میزنم و تارگتش رو دوباره روی همین قرار میدم. الان به این شکل من میتونم کنترل خیلی خوبی داشته باشم توی انیمیشنم. خب به این شکل من این رو پرنت کردم و یه میمونه کنترل کلی سفینه یا همین فضاپیما. میدونه کیوب بیارم. خب بزرگش میکنم. ببین همه رو انتخاب میکنید شما. اول از این گانه میتونم انتخاب کنم و موتورا این و آخر سر. ببین آخر سر کیوب رو انتخاب میکنید و کنترل پی رو میزنید و ست پرنت میکنید. ببین از اینجا هم شما میتونید این رو ببینید. الان من این جی رو بزنم میتونم کلش رو انتخاب کنم و اسمش رو هم میتونم این رو بذارم کنترل اسپیس شیپ و این یکی رو میتونم بذارم کنترل موتورز. این اشتباه شد. آره خب پس من از اینجا میتونم موتورا رو چرخش بهش بدم و از این کیوبه هم میتونم کل بدنه رو چرخش و حرکتش رو در نظر بگیرم به این شکل. خب مرتب شما روی همون زیر مجموعه هاش این رو انتقال میدید که مرتب و منظم توی صحنه‌تون بتونید به انیمیشنتون مسلط بشید. خب الان من این تنظیمات رو انجام دادم و میام این قسمت اینجا چرا دیلیت زد رندر به این شکل. ببین بازتاب نوری که از آسمون بغل زده فکر میکنم اوکیه، ولی خب شما میتونید مثلا از قسمت شیدر ادیتور این رو حتما روی ورد بذارید. این قسمت رو که کنترل تی زدید، ببین من اینجا یه سری روتیت ها تنظیمات مختص خودش رو دادم و همینطور از قسمت اسکیپ و لوکیشن. خب که اون بازتاب نوری تنظیم بشه. شما میتونید این کار رو خودتون انجام بدید. به این شکل من این کارا رو انجام دادم. این رو دوباره ببرمش روی 3D ویو پورت. دوربینم هم که اینجاست.
انیمیشنش رو چجوری انجام میدم؟ ببین میخوام که از پایین بیاد بالا، یه چرخش داشته باشه و بره سمت آسمون و از همین فریم صفر مثلا میارمش پایین روی این قسمت و آی رو میزنم. ببین لوکیشن روتیشن بهش کی فریم دادم دیگه. خب مثلا روی فریم 60 میاد بالا تا اینجا و دماغش یه خورده به سمت پایینه. اینجا دوباره بهش آی رو میدم و لوکیشن و روتیشن. ببین به این شکل من بهش انیمیشن رو دادم. اگه میخواید که سرعت رو ببینید از حالت رندر خارج میشید، اینجا میتونید سرعت اصلی رو ببینید. ببین آره خوبه، نرمه. و مثلا تا فریم 140 از اینجا میتونم من انجامش بدم. ببین یه چرخشی داره به این سمت، شیفت رو میتونم نگه دارم که این آروم بچرخه و آی رو میدم لوکیشن و روتیشن. و فکر میکنم این چرخشه یه خورده سریع باشه. اینم باز خوبه. ببین اگه بخوام یه خورده کند باشه اینو کی فریم میبرم جلوتر مثلا تا 180 به این شکل ببینم میتونه اوکی باشه. و بعدش هم میره به سمت جلو دیگه، میره پیکارش به این شکل میره. میتونه اینجا هم باز یه چرخشی داشته باشه که خب ببینیم نتیجه چی شد. این میاد میره جلوتر و دیگه میره رد خودش. ببین یکی فریم دیگه هم دادم. این رو شما هی میتونید اضافه کنید تا به بهترین نتیجهش برسید. الان میخوام سرعتش زیاد بشه، میتونم به این شکل این کار رو انجام بدم. خب من یه چیزی که فراموش کردم، یه سری شعله حرارتی اول ویدیو دیدین، اون رو هم من باید پرنت کنم به سفینه. خب ببینید من یه لحظه اول این کی فریم ها رو پاک کنم و از این بخش این رو حتما توی کانال تلگرام هم میذارم دانلود کنید. من این رو وارد کنم روی اپند و آبجکت. میتونم این رو وارد کنم و این دوربینه که چیه اینو نمیخوام. این شعله حرارتی است R 180 یه محور این طرف بچرخه. روی این قسمت قرار بگیره و ببینم این طرف هم بره اینجا به این شکل. ازش کپی باید بگیرم، شیفتی رو میزنم توی محور وای میکشمش این ور که روی این ورم باشه. خب نگه میدارم و کنترل پی پرنتش میکنم به این شکل پرنت بشه. به این شکل من میتونم این حرارت رو داشته باشم. ببینید تنظیم شده توی جیومتری، توی تنظیمات مودیفایر رو بیاید و ببین از این قسمت مثلا میتونید میزان طول شعله رو زیاد کنید. ببین به این شکل میتونید زیادش کنید و میزان رزولوشنش رو افزایش بدید. حتی یه شعله ریزی هم داره اون رو هم میتونید انجامش بدید. پارامترهای مختلف داره. رنگش رو اینجا میتونید تغییر بدید که این قسمتش شعلهش به چه رنگی در بیاد. این دیگه سلیقه خودتونه. و حتی ببینید قسمت اسپیدش، ببین مثلا من اسپیدش رو میذارم روی 10,000 یا 15,000 و از چه فریم استارت بشه. اینم که تا بی‌نهایت دیگه از چه فریم استارت میشه و تا آخر این شعله برای ما میزنه. خب یه بارم پلی کنم ببینیم چیکار کردیم. ببینید من الان تغییرات رو دوباره انجام دادم، فقط این که من این موتورا رو هم روش انیمیت رو انجام دادم. ببین این موتوره اینجا هم اومدم کی فریم بهش دادم، بهش چرخش دادم. خب شما میاید مثلا از یه فریمی بهش کی فریم رو اعمال میکنید، مثلا به اینجا که رسید صاف میشه چون حرکت انتقالی داره میره به سمت جلو. به این شکل شما میتونید این کار رو انجام بدید. خب نامپد صفر رو بزنم وارد دوربین، نور رو هم که اوکی کردم. میتونم برای طبیعی تر شدن حرکت ببینید از این بخش من وارد تب گراف ادیتور میشم
و تنظیمات مربوط به خود همین کنترل کلیش که روی کیوب زدم، روی روتیشن X و Y میام از قسمت مودیفایر، ببین مودیفایر انتخاب میکنم و نویز رو انتخاب میکنم. این الان به این شکل در میاد، ولی خب باید تنظیمش کنم. ببین مثلا اسکیل رو میتونم بذارم روی 50، استرین رو میتونم بذارم روی این مقدار و آفست رو این مقدار، فازش رو هم روی این مقدار. ببین برگردم اول این رو متریال بزنم. ببین به این شکل یه سری حرکاتای نرمی داره که حالت مکانیکی هستش. خب همین رو میتونم کپی کنم و توی این محور رو هم بذارم. ببین الان به این شکل در اومده. این میتونه فرایند حرکت این فضاپیما رو خیلی طبیعی تر کنه. الان تنها چیزی که میمونه رندر و خروجی گرفتنشه. ببین من میخوام به این شعله ها درخشندگی بدم. خب وارد تب کامپوزیتینگ میشم، روی تیک یوز نود رو میزنم و از این بخش روی رندر لیر میام کنترل ای رو میزنم و سرچ میکنم گلیر، این رو وارد میکنم و این رو میذارم روی فاگ گلو. خب توی تنظیمات رندر این روی 16 من یه دونه رندر ایمیج میگیرم ببینم اون قسمت من میخوام درخشان بشه و حالت نورانی رو داشته باشه. ببین به این شکل میتونید توی قسمت کامپوزیت نود گلیر رو اضافه کنید که بازتاب نوری خیلی خوبی هم به این بدنه فضاپیما داره. اینطوری شما میتونید تنظیم کنید از قسمت تنظیمات رندر. تیک موشن بلو رو حتما فعال کنید و دیگه این رام که روی سی فریم و فولدرش هم که انتخاب کردم و به این شکل. بچه بقیه کارا رو من توی افتر افکت انجام دادم، مثل همین دودی که شما اینجا میبینید یه سری فقط فوتیجه. ببین الان من به این شکل من یه سری فوتیج هستن که شما این رو اضافه میکنید و از این قسمت وارد صحنه‌تون میکنید که توی همون قسمت قرار بگیره. ببین من این ویدیو رو وارد کنم بندازمش اینجا. از این قسمت فکر میکنم اینجا بود. اینا رو من بیارم ببینم کدوم دومی. آره داست ایمپکت 2. نه سومی بود. آره کامera میاد تا دوربین. این رو مثلا من وارد میکنم به این شکل و میذارمش اینجا. از اینجا من روی پوزیشن میزنم، این میره جلو یه خورده بیاد پایین تا اینجا و از قسمت لومیتر کالر رنگش رو از اینجا شما انجام میدید. ببین من همین کار رو انجام دادم و میاد تا اینجا. یه اسموک میشه دیگه، دود اضافه میشه. بعد اون رنگ نوری که میاد اونم باز فوتیجه. بوک اینجاها بودش. مثلا یکی از اینا رو من انتخاب میکنم و میذارمش اینجا. این رو حالت اسکرین میاد بالا یه همچین نوری میده و میره. این قسمت رو هم میتونم بهش حرارت بدم. ببین روی adjustment layer میزنم و اینا رو باید دانلود کنم. ویدیو کاپایلت روی هیت میزنم این و از اینجا روی ماسک روی یکی از اینا میذارم و پوزیشن. با حرکتی که داره
این هم تغییر میکنه و دنبالش میره. به این شکل شما میتونید بهش حرارت هم بدید. یعنی این کارا رو توی افتر افکت میشه به خوبی انجام. خب همین دیگه، چیز دیگه نمیمونه. اگه ویدیو رو دوست داشتید لایک کنید و تو قسمت کامنت نظراتتون رو بنویسید. برای دیدن آموزشی بیشتر کانال رو دنبال کنید و کانال تلگرامم رو حتما عضو بشید تا بتونید این فایل ها و مدل های 3D رو دانلود کنید. مرسی.